بسم الله الرحمن الرحیم. مجددا وقت بخیر عرض میکنم خدمت شما و در آخرین بحثی که در جلسه وبکاویمون امروز بهش میپردازیم در خصوص نسل‌های تکامل وب و روند تکامل این تکنولوژی و همینطور در رابطه با آینده اون صحبت میکنم. شما استحضار دارید که در هر تکنولوژی و در هر مبحثی موضوع پرداختن به تاریخچه اون و پیشبینی آینده اون فناوری میتونه بسیار اثرگذار باشه در روند مطالعه ما و همینطور در روند شکلگیری تحقیقاتی که ممکن هست بخوایم انجام بدیم. امروز از این منظر به موضوع وب میپردازم و همینجا باید اشاره بکنم به این که تفاوتی رو به لحاظ فناوری ما بین واژه‌های وب و اینترنت میشناسیم. اشاره کردم در جلسات قبل که اینترنت مجموعه ای از سیستم‌های محاسباتی و پردازشی به هم پیوسته هست که از طریق پروتکل‌هایی مثل HTTP و TCP/IP به هم متصل هستند و بر این اساس و روی این ساختار به هم پیوسته ما فناوری‌هایی رو تحت عنوان وب میشناسیم که یک نمونه از اونها همون سیستم‌های بازیابی اطلاعات وب و علل خصوص جویشگرها و فراجویشگرها بودند. منتها در بحث‌ها و در ادبیات موضوع بعضاً واژه‌های وب و اینترنت به جای هم به کار گرفته میشن که از این خصوص اگر شما در موضوعات مختلف با مبحث تاریخچه تکامل اینترنت یا وب به صورت یکسان برخورد کردید این تفاوت در ذهنتون حتما باشه. و اما در رابطه با نسل‌های وب و تاریخچه تکامل اون واقعیت این هستش که ما تقریباً هیچ روند بررسی همسانی رو بین محققان شاهد نیستیم و در این خصوص اختلافات زیادی بین حوزه‌های مختلف متخصصان وجود داره. به صورت کلی و اگر به لحاظ تاریخی نگاه بکنیم ما بر اساس روندهایی که در رابطه با انتشار و گسترش اطلاعات به وجود اومده طی این سالها و همینطور تکنولوژی ها و فناوری هایی که به ظهور رسیدن نگاه بکنیم میتونیم در حالت کلی 4 نسل مختلف رو در خصوص وب شاهد باشیم که میخوایم بپردازیم به خصوصیات هر کدوم از اینها و علل شکل‌گیری و روندهای تکامل اون در نسل‌های بعدی. قبل از اون که به جزئیات هر کدوم از این نسل‌ها اشاره بکنم این تصویر کلی رو ملاحظه بفرمایید. ما توی این تصویر یک تاریخچه از کل وب و همینطور دورنمایی از آیندهش رو میتونیم ببینیم. ملاحظه میفرمایید که زمانی که اولین سیستم ها به صورت گسترده شکل گرفتن، سیستم های اصطلاحاً PC یا پرسونال کامپیوترها مربوط به دهه 80 و 90 میلادی بودن و مباحثی تحت عنوان فایل سرورها، سیستم های عامل مثل ویندوز، مبحث دسکتاپ و بقیه مسائل توی این زمان شکل گرفت. مقدماتش بر اساس به وجود اومدن این ابزارهای محاسباتی نسبتاً توانمند ما در سالهای 1990 به بعد شاهد شکل‌گیری اینترنت هستیم و وب، گرچه اشاره کردیم در جلسات قبل که اصولاً اولین نسخه ای از اینترنت که شکل گرفت در سال 1969 و در وزارت دفاع ایالات متحده بود، منتها گسترش اون و اقبال کاربران به صورت گسترده به این فناوری در همون سالهای دهه 1990 تا 2000 بود. توی این سالها ما شاهد به وجود آمدن سیستم‌های DBMS بودیم یا دیتابیس منیجمنت سیستم‌ها و پایگاه‌های داده مختلف. زبان‌هایی مثل SQL شکل گرفت و تکنولوژی‌های مرتبط با اینها و تکنولوژی‌های مربوط به گروپ ویرها و کار با گروه‌های داده‌ای و اطلاعاتی. بعدها که مقداری وب گسترش پیدا کرد و استانداردتر شد، هم ابزارها و هم روش‌های تعاملات و تبادل اطلاعات و داده‌ها، ما اصطلاحاً به جای اینکه
فقط شاهد شکل گرفتن اطلاعات و پیوستگی اونها و اتصالشون به همدیگه در وب 1 باشیم، در وب 2 افراد اومدن و بر مبنای این اطلاعات ارتباطاتشون شکل گرفت در سالهای 2000 تا 2010. اشاره خواهم کرد در ادامه بحث‌ها که توی این دوره ما علل خصوص شاهد شکل‌گیری شبکه‌های اجتماعی بودیم روی پلتفرم کامپیوترها و فناوری‌هایی که توی این حوزه مطرح بود تحت عنوان سوشال وب که از جمله اونها فناوری XML، فناوری سرویس اورینتد پروگرامینگ یا برنامه‌نویسی بر اساس خدمت بود اصطلاحاً، و مبحث‌هایی مثل وب سرچ و نوع خاص اون کیورد سرچ که توی بحث‌های قبلیمون به تفصیل بهش اشاره کردیم. ما در این حول و حوش فعلا به سر میبریم، گرچه چند سالی از این تاریخ رسمی گذشته، منتها فعلا ما شاهد ادامه ظهور وب 2 هستیم و در سالهای بعد انتظار داریم که وب 3 شکل بگیره که بر اساس ارتباطی که بین اطلاعات و افراد تکامل پیدا میکنه ما شاهد ارتباط بین انواع اطلاعات و دانش‌ها باشیم و هوشمندی که در سیستم‌های محاسباتی و پردازشی ما شکل میگیره و نهایتاً در سالهای و این مفهوم تحت عنوان سمنتیک وب بعضاً در برخی از فناوری‌های امروزی هم ظهور و بروز پیدا کرده، منتها فعلا بسیار جای کار داره تا به صورت عملیاتی و گسترده در ابعاد وسیع قابل استفاده باشه و نهایتاً در سالهای آینده به نظر میرسه که ما شاهد شکل گرفتن ارتباط بین سیستم‌های هوشمند باشیم یا اصطلاحاً تعاملات هوشمند با هم مرتبط بشن، متصل بشن و بتونن در فرایندهای پیچیده‌تر به کار گرفته بشن، اصطلاحاً متاوب رو شاهد باشیم. یا حالا اشاره خواهم کرد که مفهومی تحت عنوان وب آف تینگز یا وب اشیا یا همینطور اینترنت اشیا IoT رو به نظر میرسه که مسیری هست که در سالهای بعد میتونیم انتظار شکل‌گیریش و توسعه‌اش رو داشته باشیم. توی این جلسه میخوام در همین خصوص و در خصوص خصوصیات هر کدوم از این نسل‌ها و علل توسعه و تکاملشون و همینطور روندهای آینده یه مقداری مفصل‌تر و جزئی‌تر صحبت بکنم. باز اجازه بفرمایید که قبل از اون که به جزئیات اشاره بکنم همون چارچوب کلی رو از یک زاویه دیگری هم نگاه بکنم و اون این هستش که ما همونجور که اشاره کردیم در وب 1 اصطلاحاً اطلاعات متصل می شدن که حالا نمود و جلوه بارز اونها از طریق پورتال ها یا سرچ انجین های پایه بود و همینطور وبسایت هایی که به وجود می اومد. هرچقدر که درجه ارتباطات بین اطلاعات و همینطور افراد بیشتر شکل می گرفت، ما شاهد وجود یا ظهور شاهد شکلگیری وب 2 هستیم، اصطلاحاً سوشال نتورک ها یا شبکه های اجتماعی توی این حوزه مطرح میشن. ایمیل ها و سیستم های مبتنی بر اجتماعات یا کامیونیتی ها، سیستم هایی که بر اساس دانش دسته جمعی تولید میشن مثل دایره المعارف ها یا ویکی ها و وبلاگ ها و همینطور در ادامه سالهای بعد همچون که عرض کردم ما به سمت سمنتیک وب خواهیم رفت که در اونها سیستم های یا اصطلاحاً عامل های هوشمندی رو خواهیم داشت که با درک اسناد و تشخیص نیاز کاربران به صورت دقیق‌تر میتونن پاسخگویی دقیق‌تری رو انجام بدن و نهایتاً به سمت متاوب و ارتباط پیوسته همه عناصر و اجزای پردازشی هوشمند اعم از ماشین و انسان در جهت تصمیم گیری های پیچیده تر و اصطلاحاً تصمیم سازی های کلان هستیم و نهایتاً به نظر میرسه که جهتگیری هایی که میشه دنبال کرد به سمت گلوبال برین یا مغز جهانی و عمومی باشه، خرد جمعی که میتونه از ارتباط بین همه عناصر هوشمند شکل بگیره. حالا که با چارچوب کلی بحثمون آشنا شدیم،
اجازه میخوام که وارد جزئیات هر کدوم از این روندها و نسل‌های مختلف بشم. اولین مرحله‌ای که وب طی کرد بعد از اون شکل‌گیری پایه‌ای که در سالهای 1969 و دهه 70 میلادی به صورت یک پایلوت و مقدمات اولیه ظاهر شد، تحت عنوان وب 1 هست که ما توی این حوزه در سالهای 90 تا 2000 شاهد شکل‌گیری وب اصطلاحاً ریدانلی بودیم و اطلاعات صرفاً به صورت یک سویه از طریق تولید کننده عرضه میشد و در اختیار مصرف کنندگان قرار می گرفت و توسط اونها قابل مطالعه بود. تکنولوژی طراحی صفحات توی این سالها استاتیک وب پیج ها بود و به صورت HTML پایه و کلاسیک و معماری به صورت متمرکز، یعنی معماری مثلا سه‌لایه‌ای که در سیستم های نرم افزاری ما شاهد هستیم به صورت متمرکز در این سالها مورد استفاده قرار گرفت. حجم تعاملات توی این نسل از وب با منابع اطلاعاتی بسیار بسیار محدود هستش و از اونجا که اولین ظهور اینترنت به صورت گسترده در سطح عمومی هست، استانداردها در این حوزه خیلی ضعیف هستند، اشکالات بسیاری دارند و علل خصوص در حوزه مرورگرها یا براوزرها ما تقریبا استاندارد واحدی رو نمیبینیم، بلکه جدال مداومی رو بین این ابزارها شاهد هستیم و طی این سالها انواع مختلفی از براوزرها شکل گرفت که البته در سالهای بعد هم تعدادشون کاهش پیدا کرد و هم عملکردشون بهینه‌تر و استانداردتر شد. بر اساس این کلیت میشه گفت که وب یک اصطلاحاً وب انتشار بود یا مدل انتشار و پابلیش بود که یک نویسنده‌ای و یک منبع داده‌ای می اومد اطلاعاتش رو عرضه می کرد به صورت یک سویه و کاربران و مصرف کنندگانی که تمایل داشتن می اومدن این اطلاعات رو صرفاً مطالعه می کردن یا کپی از روی اون بر می داشتن. توی این حالت همجور که مشخص هست بحث آوترشیپ یا تشخیص نویسنده کار ساده ای هست و در عین حال فرآیندهای ذخیره‌سازی و پردازش هم ساده و سرراست هستند. مزایایی که در این مدل میشه متصور بود این هستش که اطلاعاتی که عرضه میشه اطلاعات کلیدی و مهمی هست، یعنی غالب اطلاعات از سمت نویسندگانی هستند که این توانایی رو در خودشون حس کردن که بیان وبسایتی یا منبع اطلاعاتی رو راه اندازی کنن و اطلاعات رو عرضه بکنن و پیوستگی بین عرضه و تقاضا توی این سالها ما شاهد هستیم. منتها در کنار این مزایا یک سری معایب اساسی هم وجود داره. اولا اینکه اتصال به اینترنت در کنار مشکلات دیگه‌ای که به لحاظ تکنولوژیک داره یک فرایندی هست که نیازمند سخت افزار خاصی هست و اصطلاحاً براوزرها و مدل‌های پردازش و مشاهده اطلاعات وب بسیار بار محاسباتی سنگینی رو روی سیستم‌های کاربر ایجاد می‌کنن. از این لحاظ چندان به صرفه نیستن، ضمن اینکه خطوط ارتباطی هم کند هست، محدودیت‌های جدی در ارتباطات وجود داره و اصولاً این مدل کار و عرضه اطلاعات با ارتباطاتی مثل کارهای گروهی و تیم ورک چندان تناسب نداره. خب این دلایل باعث شد که در سالهای بعد ما به سمت نسلی از وب تحت عنوان وب 2 پیش بریم که تعاملات با کاربر بیشتر بشه و جنبه خوندن و نوشتن پیدا بکنه، یعنی صرفاً مطالعه ثابت و صرف نباشه و کاربران اجازه شرکت در تولید محتوا هم داشته باشن. بر این اساس تعاملات بین کاربران و افراد انسانی تأکید زیادی در این سیستم‌های نسل 2 برشون بود که از جمله اونها سیستم‌هایی برای اشتراک و تسهیم انواع داده‌ها مثل داده‌های صوتی تصویری و غیره بود که نمونه بارز اونها سایت یوتیوب هست که کماکان هم البته فعال هست. بر اساس این مدل تعاملاتی قاعدتاً معماری سیستم‌های
مبتنی بر وب هم دچار تغییر شد و مدلی تحت عنوان سرویس اورینتد آرکیتکچر یا معماری سرویس گرا مطرح شد که در این معماری سرویس گرا ایده پایه این هست که اپلیکیشن های موجود و با عملکرد محدود قابلیت اتصال و ارتباط با هم رو داشته باشن و به نحوی که از ادغام سرویس های محدود هر کدوم از اینها بتونیم به سرویس های غنی‌تر و ارزش افزوده بیشتری دسترسی پیدا کنیم که از نمونه های اونها میتونیم به سیستم های RSS یا سیستم های فید و خوراک رسانی اشاره کرد. بر اساس هدف گذاری وب 2 که بر اساس تعاملات بیشتر کاربران در جهت تولید محتوا بود، از منظر دیگه اگر نگاه بکنیم این نسل از وب رو میتونیم به عنوان وب اجتماعی یا سوشال وب هم نامگذاری کنیم با توجه به ابزارهای برخط زیادی که در این سالها برای ارتباط بین افراد و تسهیم اطلاعات و خدمات بین اونها شکل گرفت که نمونه‌های اونها سیستم‌های مبتنی بر شبکه اجتماعی یا سوشال نتورک ها بود، سیستم‌های وبلاگ ها، سیستم‌های RSS از جنس همین ها هست که این تکنولوژی RSS یا ریچ سایت سامری رو اگر نگاه بکنیم علل خصوص برای ارتباط مداوم بین تولید کنندگان و مصرف کنندگان اطلاعات در شرایطی هست که توی اون سایت ها نرخ بروزرسانی و تولید و عرضه محتوا بسیار زیاد هستش و مداوما اطلاعات نو به نو میشن که از نمونه های بارزش میتونیم به سایت های خبری اشاره بکنیم. در کنار این فناوری و این رویکرد قاعدتاً یک سری ابزارها هم باید در اختیار کاربر قرار می گرفت که از جمله اونها سیستم‌های دریافت و ارسال اطلاعات بود که توی این قسمت ما شاهد گسترش و شکل‌گیری پایه ابزارهایی مثل گوشی‌های همراه و انواع دیگری از ابزارهای پردازشی مثل تبلت‌ها و غیره هستیم که اجازه میداد حالت سیار بودن و موبایل بودن سیستم‌های پردازشی افزایش پیدا کنه. ضمن اینکه این امر نیاز داشت به افزایش پهنای باند و کیفیت ارتباطات که قاعدتاً منجر به گسترش‌ها و ارتقاهای در حوزه شبکه‌های ارتباطی هم شد. توی این سالها در واقع شبکه‌های اجتماعی زیادی شکل گرفتن که اولین نسل از شبکه‌های اجتماعی به نحوی هستن. از نمونه‌های بارز اونها میشه به سیستم‌هایی مثل یوتیوب، فیسبوک و فلیکر اشاره کرد که برای تسهیم اطلاعات و محتوا بین افراد مختلف به وجود اومده. اگر از منظر دیگه‌ای به این نسل از وب ما بخوایم نگاه بکنیم، این نسل از وب رو اصطلاحاً وب تعاملی هم میتونیم بگیم یا کلابوراتیو که افراد هم تولید کننده و هم مصرف کننده محتوا هستند. بنابراین در واقع برخلاف نسل قبلی وب ما یک نفر تولید کننده و بقیه مصرف کننده رو شاهد نیستیم، بلکه محتواها به صورت دسته جمعی تولید و همینطور به صورت دسته جمعی مصرف میشه. این امر باعث میشه که تولید محتوا نرخش و رشدش بسیار سریعتر بشه و در عین حال کیفیتش هم با توجه به اینکه تسهیم اطلاعات و دانش صورت میگیره میتونه بهتر بشه. در کنار مزایایی که این تعامل برای تولید محتوا و عرضه اون فراهم میکنه، اشکالات جدی هم مطرح میشه. از جمله اینکه حاکمیت و کنترل بر داده‌ها و محتوای اونها قاعدتاً تضعیف میشه با توجه به اینکه انتشار و عرضه این داده‌ها هم محدود به گروه‌ها میشه. در حالت قبلی ما یک نفری که میومد محتوا رو تولید میکرد از طریق همه کاربران وب در دسترس بود، منتها در این حالت ما گروه‌ها رو شاهد شکل‌گیریشون هستیم و انتشار اطلاعات محدود به این گروه‌ها هست. بنابراین این محدودیت در اطلاع رسانی و عرضه محتوا اصولاً با ساختار و ماهیت و هدف گذاری کلی وب قدری تناقض داره. ضمن اینکه اشاره کردم کنترل محتوا
بنا به دلایل حاکمیتی و غیره هم دشوارتر میشه. ضمن اینکه یکپارچگی و انسجام تولید محتوا هم میتونه کاهش پیدا کنه و در شرایط خاص میتونه منجر حتی به کاهش کیفیت اطلاعات تولید شده هم باشه، چون افراد مختلفی تسهیم دارن، افراد مختلفی در تولید محتوا و عرضه اون شرکت دارن. بنابراین ممکن هست بعضا تناقض‌ها و یا اشکالاتی در تولید محتوا از این دست پیش بیاد که نیازمند مراحل بعدی ویرایش و هماهنگسازی محتوا هست که از نمونه اینها میشه به سایت‌هایی مثل ویکی‌پدیا اشاره کرد که گرچه کاربران اجازه دارن در تولید مقالات و اطلاعات شرکت کنن، منتها نیازمند به این هست و این کارم انجام میشه که یک ویرایش نهایی و تصمیم‌گیری کلی بالای سر کاربران انجام بشه تا یکپارچگی در تولید محتوا و کیفیت اون لحاظ بشه. بر این اساس همونجور که اشاره کردم در سطح تکنولوژیک هم تغییرات و روندهای جدیدی شکل گرفت، به خصوص در حوزه نرم افزار و شبکه که از جمله اونها تغییرات در مدل‌های طراحی و تولید نرم افزار بود و همینطور معماری اونها که اشاره کردم به مدلی تحت عنوان سرویس اورینتد و پروتکل‌هایی که متناظر اینها جهت تولید و تبادل داده‌ها بین نرم افزارها و سیستم‌های مختلف شکل گرفت، مثل XML، مثل تکنولوژی SOAP، مثل تکنولوژی XHTML و تکنولوژی‌هایی به همین ترتیب مثل CSS یا AJAX و مدل‌های دیگری که برای بروزرسانی و تبادل اطلاعات بین ابزارهای مختلف شکل گرفتش. همطور که اشاره کردم در کنار این فناوری‌های توسعه یافته در حوزه نرم افزار ما شاهد بروزرسانی و ارتقای کیفیت شبکه‌های ارتباطی و فناوری‌های مرتبط با اونها هم در سالهای مرتبط با نسل دوم وب هستیم. اگر به صورت شماتیک بخوایم نسل اول و دوم وب رو با هم مقایسه کنیم، اشاره کردم که ما از طریق نسل اول وب مدل تولید کننده مصرف کننده رو داشتیم، یعنی با یک ابزارهای محدودی مثل HTML ساده کاربر تولید کننده محتوامون میتونست بیاد یک سایتی رو طراحی بکنه، اطلاعات مورد نیاز خودش رو و اطلاعات مورد نظر خودش رو توی اون قرار بده و بقیه افراد میتونستن از طریق مطالعه این سایت به اطلاعات عرضه شده دسترسی پیدا بکنن. در مقابل این مدل در نسل دوم وب ما شاهد این هستیم که در کنار اینکه افرادی به عنوان مدیر سایت ها و وب مستر ها میان و مدیریت میکنن عرضه محتوا در سایت ها یا در شبکه های اجتماعی رو، منتها افراد دیگری در اینترنت هم میتونن با استفاده از انواع تکنولوژی هایی که برای تولید و عرضه محتوا عرضه شده بیان و اطلاعات رو در تولید و اشتراک گذاریش مشارکت بکنن، ضمن اینکه از طریق شبکه‌های اجتماعی هم دسترسی‌ها و تولید محتوا به این وبسایت‌ها امکان پذیر هست و این کار از طریق فناوری‌های مختلفی مثل فناوری RSS که اشاره کردم قابل انجام هستش. باز اگر این اختلاف بین نسل‌های اول و دوم وب رو باز بخوایم به لحاظ فنی‌تر نگاه بکنیم، در نسل اول اشاره کردم که اطلاعات ما به صورت عمدتاً رید اونلی و فقط خوندنی بود، در حالی که در نسل دوم اطلاعات خوندنی و نوشتنی بود. تفاوت مهم دیگه مربوط میشه به تعداد کاربران که مثلا از هولوش 45 میلیون کاربر در سطح بین الملل در سال 1996 با فاصله یک دهه ما به تعداد 1 میلیارد کاربر در سطح بین المللی رسیدیم. در نسل اول تمرکز بر شرکت‌ها و افراد تولید کننده محتوا بود، در حالی که در نسل دوم اشاره کردم که تمرکز بر اجتماعات و گروه‌ها و شبکه‌های اجتماعی هستش. بنابراین هوم پیج‌های اطلاع رسانی ساده تبدیل به وبلاگ‌ها شدن و تسهیم محتوا جای مالکیت محتوا رو گرفت. تکنولوژی‌های تولید HTML به تکنولوژی‌های پیچیده‌تر و کاملتری مثل XHTML، XML و RSS تبدیل
وضعیت دادن و اصطلاحاً وب اپلیکیشن ها رو ما شاهد شکل گیریشون هستیم که نمونه بارز اونها گوگل سالهای اخیر هستش و مفاهیمی تحت عنوان پرداخت بر اساس تعداد کلیک ها جای آمار مربوط به نرخ مشاهده صفحات در حالت ساده رو گرفت. یعنی ما عملاً تعاملاتمون به سمت گردش‌های مالی کم کم پیش رفت و این روندی هست که به نظر میرسه ما رو به سمت تجارت الکترونیک نزدیکتر میکنه. اگر چالش‌های این نسل دوم وب رو هم بخوایم بررسی بکنیم، ما عملاً گرچه در ایده هامون و در آرمان هامون به سمت تولید و تسهیم محتوا و اطلاعات رفتیم از طریق اجتماعات و گروه ها، منتها فناوری هامون انقدر هم نتونستن خودشون رو با این آرمان منطبق بکنن. یعنی به لحاظ فناوری و تکنولوژیک ما ضعف‌های جدی رو از نسل یک کماکان به ارث بردیم که از جمله مهمترین اونها در سیستم‌های وب محدودیت کاربران هست در اعلام نیاز خودشون که همونجور که اشاره کردیم به صورت ترجمه اون به صورت تعدادی کلیدواژه هست و این کار بسیار میتونه بر تأمین اطلاعات مورد نیاز کاربر تأثیرگذار باشه. ضمن اینکه با توجه به محدودیت‌های فناوری ما وب اپلیکیشن هامون هنوز انقدری که باید انعطاف پذیر نیستن و تسهیم محتوا کماکان غیر از مسائل فنی با نگاه مثبت از سوی دارندگان اونها برای تسهیم و به اشتراک گذاری هم همچنان مواجه هستند. سیستم‌های پردازشی ما توی این نسل که همچون که عرض کردم چندان ارتقا پیدا نکردن. شاخص‌ترین اونها که سیستم جستجوی اطلاعات مثل جویشگرها باشه تقریبا هیچ درکی از محتوا نداره و مدلی که ما تا به حال در سیستم ها دیدیم مدل بگ آف فورس بود. مجموعه از کلمات توی یک سند دیده میشن بدون اینکه ارتباط معنایی بین اونها رو سیستم بتونه تشخیص بده. به صورت خلاصه میشه گفت که در وب 2 ایده هامون به سمت و آرمان هامون به سمت گروه ها و اجتماعات بود، منتها سهم تکنولوژیک ما توی این قضیه چندان زیاد نبود و نتونست خیلی به سمت اون آرمان سیستم ها رو حرکت بده. با این اوصافی که ما از نسل های اول و دوم وب دیدیم و همینطور آرمان ها و هدف گذاری هاشون و در عین حال چالش ها و معضلاتی که داشتن، در نسل سومی از وب تحت عنوان وب معنایی که تقریباً به لحاظ زمانی میشه گفت که ما در آستانه ورود به این نسل از فناوری‌های مرتبط با وب هستیم، 2 هدف گذاری پایه وجود داره. یکی از اونها این هستش که ماشین‌ها و سیستم‌های محاسباتی بتونن محتوا و اطلاعات رو درک بکنن، به خصوص محتوای اطلاعات وب رو، و ثانیاً دسترس پذیری سیار و بدون وقفه به اطلاعات در هر زمان در هر مکان و از همه منابع ممکن در اختیار کاربران باشه. و میشه گفت که ما به دنبال این هستیم که از منابع مختلف که دریافت داده میکنیم امکان ترکیب و اصطلاحاً یک پارچه سازی یا اینتگریشن بین اونها رو هم داشته باشیم. لذا به لحاظ ارتباطات و به لحاظ فناوری‌های مرتبط با شبکه‌ها هم باید تحولات عمده‌ای اتفاق بیفته. به صورت خاص من در خصوص این نسل از وب به نظرات یکی از محققین به نام این حوزه به نام تیم برنرز-لی اشاره می‌کنم که در خیلی از منابع ایشون رو به عنوان مبدع فناوری وب هم میشناسند و اون این هستش که ایشون بیان میکنه که ما انتظار داریم که در این نسل از وب ماشین ها و سیستم های پردازشی و محاسباتیمون معنا و مفهوم اطلاعات رو حین پردازش درک بکنن و اونها رو در فرآیندهای پردازشی لحاظ بکنن. ضمن اینکه با توجه به در دسترس بودن تعداد بسیار زیادی از ابزارهای محاسباتی متعدد مثل موبایل هامون، مثل
حرارت سنج هامون و بقیه سیستم هایی که در اختیار داریم این هست که همه اینها اطلاعاتی رو که به ما میدن ما بتونیم از طریق یک ابزار ثانویه پردازش کنیم و استنتاج رو انجام بدیم و بر اساس اونها بتونیم به صورت خودکار به تصمیم گیری ها و تصمیم سازی های دسترسی پیدا بکنیم. یکی از ملزومات و ضروریات ورود به نسل سوم وب مفهومی هست تحت عنوان آنتولوژی یا هستانشناسی و به لحاظ کلی میشه گفت که در یک تعریف ساده و پایه آنتولوژی چیزی نیست جز بیان و توصیف رسمی مفاهیم به نحوی که قابل درک باشه برای عموم افراد در دامنه‌های تخصصی و اطلاعاتی مختلف و همینطور برای سیستم‌های پردازشی که اگر یک نمونه از اونها رو من بخوام خدمت شما بگم به این تصویر عنایت بفرمایید که مثلا ما میخوایم این مفهوم رو بیان کنیم که افراد میتونن مالک یک سری وسایل و دیوایس ها باشن که از جمله اونها وسایل صوتی هست و این وسایل یک بخشی رو برای تنظیم صدا دارن. بیان این مفهوم از طریق این ساختاری که شما میبینید به سادگی قابل انجام هستش و در رابطه با آنتولوژی ها میشه گفت که به ازای اینها استانداردهای مختلفی در سالهای اخیر طراحی شده و نمونه‌های مختلفی از آنتولوژی ها در حوزه‌های مختلف و تخصصی مثل پزشکی، مهندسی و غیره به صورت رسمی تهیه شده. نکته‌ای که در رابطه با این آنتولوژی ها میشه گفت این هست که اینها مفاهیم رو و ارتباطات ما بین اونها رو به صورت یک روش استاندارد و اصطلاحاً فرمال و سوری میتونن به سادگی بیان کنن. قاعدتاً بیان اینها البته به ساختار زبانی مورد استفاده در توصیف مفهوم هم برمیگرده و عمده در واقع تحقیقاتی که در این زمینه انجام شده مربوط به زبان انگلیسی هست. قاعدتاً منتها خوشبختانه برای زبان فارسی هم تعدادی از دانشگاه‌های ما در تولید آنتولوژی ها فعال شدند. در معرفی نسل سوم یا وب معنایی یک ساختاری تحت عنوان برج زبانی مطرح شده یا لنگویج تاور در سال 2005 توسط همون آقای برنرز-لی که طی اون استانداردها و تکنولوژی‌های پایه‌ای که در توصیف اطلاعات به صورت سمنتیکی و معنایی میشه انجام داد رو اینجا به صورت منسجم اشاره کرده که ملاحظه می‌فرمایید تقریباً یک ساختار 7 لایه رو ما توی این تصویر می‌بینیم که اگر من بخوام به شاخص‌ترین این فناوری‌ها در نسل سوم اشاره کنم شاخصی هست یا مفهومی هست تحت عنوان URI یا Uniform Resource Locator یا Uniform Resource Identifier که در مقابل URL ساده‌ای مطرح میشه که ما در نسل اول و دوم وب شاهد هستیم و به ما اجازه میده که به صورت یک پارچه بتونیم توصیف کنیم موقعیت و روش دسترسی به محتوا رو در منابع اطلاعاتی مختلف که البته عمدتاً به صورت وب هستند. همینطور مفهومی تحت عنوان OWL رو داریم یا زبانی که بر اساس اون ما میتونیم آنتولوژی ها رو تعریف بکنیم، یعنی مفاهیم رو و دسته‌بندی های مختلفی از انواع روابطی که بین این مفاهیم میتونه شکل بگیره که در کنار اینها یک سری ابزارهای مبتنی بر OWL هم مثلا برای تولید و بهبود و تکمیل آنتولوژی های موجود هم طراحی کردن محققان. باز مفهوم دیگه‌ای که در حوزه وب 3 مطرح هست به عنوان یک مفهوم کلیدی مفهومی هست تحت عنوان RDF یا Resource Description Framework که در واقع مجموعه ای از متادیتاها و توصیفگرهایی هست که ما میتونیم برای طراحی مدل‌های داده‌ای در وب معنایی مورد استفاده قرار بدیم. این مجموعه استانداردها غالباً از طریق ساختاری یا کنسرسیومی تحت عنوان World Wide Web یا W3C شکل میگیره که البته سال به سال و طی کنفرانس‌های مختلف
با توجه به اشکالات احتمالی ورژن‌های مختلفی از این استانداردها و پروتکل‌ها هم عرضه میشه. باز فناوری دیگه‌ای که در این نسل مورد استفاده قرار میگیره فناوری XML هستش یا اصطلاحاً زبان توصیف اطلاعاتمون بر اساس دیسکریپتورها و تگ‌های مختلف. عملاً میشه گفت که این مدل توصیف گسترشی از زبان HTML پایه هست که نه صرفاً برای توصیف بخش‌های صفحات بلکه برای توصیف گونه‌های مختلف اطلاعاتی میشه ازش استفاده کرد. و نهایتاً یکی دیگه از این فناوری‌های شاخص و استانداردهای پایه RDFS هستش یا اسکیماها و شماهایی که بر اساس اون ما میتونیم RDF هامون رو بیان کنیم و توضیح بدیم. و البته باید بگم که در کنار این چند نمونه‌ای که من اینجا برای شما معرفی کردم انواع بسیار بیشتری از فناوری‌ها هم وجود داره که در کنار هم همه اینها با هدف امکاندهی به سیستم‌های پردازشی جهت تشخیص و درک مفاهیم و اطلاعات موجود در وب علل خصوص طراحی شدن. به لحاظ مفهومی و فناوری اگر بخوایم نسل سوم رو با نسل دوم وب مقایسه کنیم، همونجور که دیدیم نسل دوم در آرمان‌ها و ایدئال‌هاش به سمت اشتراک گذاری و ارتباطات بین افراد برای به وجود آوردن و مصرف اطلاعات بود. منتها واقعیت این بود که این آرمان در عمل در وب 2 به تحقق نرسید که یکی از دلایل عمده اون ضعف فناوری در اون سالها بود. منتها در نسل سوم فناوری هم به نحو قابل ملاحظه‌ای رشد پیدا کرده و به نظر میرسه که ما در نسل سوم میتونیم امیدوار باشیم که سیستم‌های پردازشی ما اگرچه نه کامل ولی تا حد قابل قبولی بتونن معنا و مفهوم اطلاعات رو حین پردازش استفاده بکنن و پردازش غنی‌تری رو نسبت به نسل‌های قبلی وب از اطلاعات در این دوره ما شاهد باشیم. همطور که اشاره کردم ما به لحاظ زمانی در حال حاضر میشه گفت در یک برهه‌ای بین نسل‌های دوم و سوم وب به سر میبریم. یعنی نسل دوم به منتهای تکامل خودش تقریبا رسیده و شاهد شکل گرفتن ابزارهای مبتنی بر وب معنایی در سالهای اخیر هم هستیم. به ازای این سه نسل مورد بررسی از وب اگر در یک جدول به صورت خلاصه کلیاتشون رو بخوایم بررسی کنیم، ما از وب معمولی به سمت وب اجتماعی و نهایتاً به سمت وب معنایی حرکت کردیم در نسل‌های مختلف. از حالت خوندن صرف به حالت خوندن و نوشتن و همینطور اجرای محتوا و تشخیص اون حرکت کردیم و همینطور از محوریت افراد و شرکت‌ها به محوریت مجموعه‌ها و گروه‌ها و نهایتاً به سفارشی سازی بر اساس نیازهای افراد. در وب سوم ما انتظار حرکت رو داریم. به همین ترتیب در رابطه با روند پردازش از حالت تسهیم اطلاعات و ارسال اطلاعات برای مخاطبین در نسل اول، در نسل دوم به سمت تعاملات بین تولید کنندگان و عرضه کنندگان و نهایتاً در نسل سوم انتظار داریم که به درگیر شدن کامل افراد در کلیه فرآیندهای پردازشی اعم از تولید، اشتراک گذاری و مطالعه و تولید محتوای جدید حرکت کنیم. و به عبارتی میشه گفت که از ارتباط بین اطلاعات به سمت ارتباط بین افراد و نهایتاً ارتباط بین خبرگی و دانش به دست اومده در حوزه‌های مختلف در حال حرکت هستیم و به همین ترتیب پورتابیلیتی و سیار بودن و دسترسی مداوم به اطلاعات و ارتباطات رو در نسل سوم انتظار داریم که شاهد باشیم و بنابر اون به سمت تجمیع پایگاه‌های داده و اطلاعات در حوزه‌های مختلف بریم. بر اساس این مقایسه کلی به لحاظ فناوری هم طی این نسل‌ها شاهد گسترش و ارتقاء فناوری‌های تولید، عرضه محتوا و دسترسی به اونها هستیم
به عنوان مثال در وب یک از HTML ساده به سمت سیستم های مبتنی بر سرویس یا اصطلاحاً سیستم های سرویس اورینتد حرکت کردیم و سیستم های خوراک رسانی مثل RSS و شکل‌گیری دایره المعارف ها و ویکی ها و نهایتاً در وب 3 که به سمت توصیف یک پارچه تحت عنوان انتولوژی ها و هسته‌شناسی ها جهت درک معنای اطلاعات در حال حرکت هستیم. یک نمونه از ابزارهایی که از نسل سوم وب عرضه شدن جویشگرهای مبتنی بر پردازش معنایی هست که به عنوان مهمترین نمونه از سیستم‌های مورد استفاده کاربران در محیط وب و اهمیت بسیار ویژه‌ای دارند که از جمله اونها ابزاری هست تحت عنوان اسوگل. از سال 2007 این ابزار به صورت آنلاین قابل استفاده هست و همونجور که نویسندگانش ادعا کردن تعداد زیادی از هستانشناسی ها و آنتولوژی ها در حوزه های مختلف رو مورد استفاده قرار میده. این ابزار با استفاده از حمایت های مالی وزارت دفاع و مجموعه NSF در ایالات متحده از طریق دانشگاه مریلند انجام شده. توصیه میکنم که حداقل یک بار بهش مراجعه کنید از طریق این آدرس و نمونه ای از نسل آینده جویشگرها رو بررسی بکنید و کیفیت عملکردشون رو ملاحظه بفرمایید. با این اوصاف اگر بخوایم آینده نزدیکی از وب رو در نسل 4 پیش روی خودمون تصویر بکنیم، به نظر میرسه که توی این نسل ما شاهد بروز شدن و هوشمندتر شدن سیستم‌های پردازشی و محاسباتیمون باشیم و احتمالاً به کارگیری گسترده‌تر دانش‌های مرتبط با هوش مصنوعی در این سیستم‌ها، به نحوی که این سیستم‌ها به لحاظ پردازشی و هوشمندی بتونن در سطح افراد بشری قرار بگیرن و به سادگی با اونها تبادل اطلاعات و تعامل رو برقرار بکنن. این نسل از وب در ادبیات موضوع تحت عنوان سیمبیاتیک وب هم شناخته میشه که اشاره داره به همین همزیستی در سطح تراز بین افراد و سیستم‌های محاسباتی که پیش نیاز اون هوشمند شدن این سیستم‌ها بر اساس تشخیص محتوا و تصمیم‌گیری‌های صحیح است. گرچه به نظر میرسه تا رسیدن به این سطح از هوشمند شدن سیستم‌های پردازشی وب قدر مقداری فاصله و جای کار وجود داره و نهایتاً همونجور که اشاره کردم ما در آینده انتظار داریم که از طریق همه دیوایس ها و وسایلی که قابلیت اتصال به اینترنت رو دارن بتونیم دریافت اطلاعات رو انجام بدیم و همینطور اعمال تصمیم گیری ها و کنترل های خودمون رو از طریق همین شبکه بر روی وسایل مختلف مثلا داشته باشیم. به عنوان مثال بتونیم مقدار دمای یخچالمون رو کنترل کنیم و بر اساس مقدار دمای یخچالمون بتونیم کنترل بر دمای بهینه اون مثلا داشته باشیم یا در خونه‌های هوشمندی که در آینده تولید میشه ما بتونیم بر اساس مقدار روشنایی محیط و روشن یا خاموش شدن چراغ‌ها و وسایل سرمایشی و گرمایشی رو بر حسب دمای محیط تنظیم کنیم و عملاً با این اوصاف به نظر میرسه تعداد وسایل متصل به اینترنت باید بسیار بسیار افزایش پیدا بکنه که نیازمند نسل‌های بعدی از پروتکل‌های ارتباطی مثل IPv6 هستیم یا نسل 6 از فناوری IP که بتونه حجم زیاد ارتباطات رو بین وسایل مختلف برای ما فراهم کنه. این چارچوب کلی رو تحت عنوان وب آف تینگز یا اینترنت آف تینگز هم میشناسند که به نظر میرسه ما میتونیم از این ساختار برای هوشمندترسازی وسایلمون و اعمال کنترل هامون بر اونها استفاده بکنیم. به عنوان آخرین بحثم توی این قسمت یک جمع‌بندی از این نسل ها رو خدمت شما معرفی میکنم و باز یک تقریبی از زمان احتمالی برای رسیدن به فناوری های آینده. همونجور که اشاره کردم بعد از شکل‌گیری های پایه اینترنت در سالهای قبل
و نسل‌های اول و دوم وب ما به نظر میرسه که در یه جایی بین نسل‌های دوم و سوم قرار داریم، یعنی همچنان شبکه‌های اجتماعی حرف اول رو در وسایل و ارتباطات و فناوری‌های ما میزنن، به خصوص روی وسایل ارتباطی دیگمون، به خصوص تلفن‌های همراه و تبلت‌ها و بقیه ادوات پردازشیمون، و در عین حال تعدادی از تکنیک‌های پردازش زبان طبیعی تا حدی تونستن پیش برن که ما شاهد شکل گرفتن برخی از ابزارهای وب معنایی مثل تعدادی از جویشگرهای معنایی هم باشیم، ولی تا رسیدن به ایدئال در حوزه وب 3 هنوز فاصله وجود داره. و نهایتاً همونجور که اشاره کردم ما در نسل 4 وب در سالهای آینده انتظار داریم که به سمت وب هوشمند حرکت کنیم، یعنی همه ابزارهای در اختیار ما از طریق وب به هم متصل و در اختیار باشند و سطحی از هوشمندی رو داشته باشند که بتونن به ما در تصمیم گیری ها و تصمیم سازی ها کمک بکنن. در خاتمه مباحثمون در دوره وبکاوی اجازه میخوام که به عنوان خاتمه بحث بپردازم به معرفی چند مورد از منابع مهم برای علاقه‌مندان به مطالعات تکمیلی. خب اونچه که من طی این درس خدمت شما عرض کردم بخش عمده‌ایش مربوط به کتاب نسبتاً جدیدی هست تحت عنوان Introduction to Information Retrieval که خوشبختانه به صورت آنلاین هم قابل دریافت و دانلود هستش. این کتاب مربوط به کمبریج یونیورسیتی پرس هستش در سال 2008. البته تا جایی که اطلاع دارم گویا ویرایش جدیدش هم در حال آماده شدن هستش. بخش دیگری از مباحثی که تقدیم حضورتون کردم مطالبی بود مربوط به کتاب بسیار جالبی تحت عنوان Information Retrieval Implementation and Evaluation of Search Engines که نویسندگانش 3 نفر هستن که مربوط به سال 2010 در MIT Press هستش و به صورت خاص نویسنده دوم آقای کلارک یکی از اساتید دانشگاه واترلو هست، بسیار توی این زمینه فعال هستن و این کتاب بخش‌هایی ازش رو به صورت رایگان در این آدرسی که ملاحظه می‌فرمایید میتونید ببینید. یکی از ویژگی‌های خاص این کتاب این هستش که دامنه بحث‌هاش شامل مباحث بروز در حوزه بازیابی اطلاعات وب هم میشه و کتاب دیگه‌ای که باز در این حال بسیار ارزشمند و مورد استفاده بود کتاب Modern Information Retrieval هستش که البته اونچه که ما در این درس در رابطه با این کتاب مورد استفاده قرار دادیم ویرایش دوم این کتاب بود که بخش‌های ازش رو از این آدرس شما میتونید برداشت بفرمایید. نویسنده اول این کتاب یکی از افراد شاخص در حوزه بازیابی اطلاعات وب هستش، آقای ییتس، که در حال حاضر تا جایی که اطلاع دارم یکی از محققین طراز اول شرکت یاهو هم محسوب میشن در حوزه موتورهای جستجو. منتها استحضار دارید که منابع درسی ما محدود به این موارد نیست. ما بعضاً در خصوص برخی از مسائل نیاز شد که به یک سری مقالات مراجعه بکنیم. منتها برای اینکه بحث هامون یه قدری مدون‌تر باشه من اجازه میخوام که چند کتاب دیگر رو هم معرفی بکنم. کتابی هست مربوط به Search Engines Information Retrieval in Practice که بسیار کتاب جالبی هست. خوشبختانه بخش‌هایش رو از این سایت شما میتونید برداشت بکنید. مال سال 2009 هستش، پیرسن ایژوکیشن پرس هستش و یکی از ویژگی‌های جالب این کتاب این هستش که به خصوص در رابطه با مباحث اجرایی پیاده‌سازی سامانه‌های جویشگر مطالب ارزشمندی رو در خود شامل شده، مطالب ارزشمندی رو شامل هست و به عنوان آخرین مراجعی که خدمتتون عرض می‌کنم ما در واقع به صورت خاص در حوزه بحث جالب توجه Learning to Rank یا رتبه‌بندی مبتنی بر یادگیری از 2 کتاب بسیار مهم در این حوزه استفاده کردیم. کتاب اول کتاب Learning to Rank for Information Retrieval هستش توسط آقای لیو که یکی از محققین طراز اول شرکت مایکروسافت و ریسرچ سنتر
این شرکت در بیجینگ چین هستش و همینطور یکی از همکاران ایشون تحت عنوان آقای لی کتاب دیگه ای رو در همین زمینه دارن که در واقع مجموع این دو کتاب شامل مباحث بسیار کاملی هست در حوزه لرنینگ تو رنگ. علت اصرار بنده به معرفی منابع در این حوزه اهمیت این بحث و بروز بودنش هست و همینطور احساس کردم که ممکن هست برخی از دوستان علاقه‌مند باشن که مباحث و پایان نامه‌های خودشون رو در این زمینه و زمینه‌های مرتبط بر اینها بردارن. البته حجم منابع در حوزه بازیابی اطلاعات وب بسیار بسیار زیاد هستش. توصیه می‌کنم که به وبسایت افراد سرشناس در این حوزه به صورت پریودیک مراجعه بفرمایید تا تحقیقات بروزتر رو تو این حوزه ببینید. یکی از این افراد همین آقای لیو هستش که اخیراً بنده سایتش رو ملاحظه کردم، شامل یک سری تولکیت های Distributed Information Retrieval یا بازیابی توزیع شده بود که فکر میکنم بسیار کاربردی و جالب توجه باشه. در حال بسیار خوشحال هستم که در طی این دوره در خدمتتون بودم و امیدوار هستم اون چه که به عنوان اطلاعات ناقص بنده در این حوزه عرضه شد خدمت شما بتونه راهگشا باشه در انجام تحقیقات بروز و ارزشمند شما در این حوزه و حوزه‌های نزدیک به اون. آرزوی موفقیت شما رو از درگاه الهی دارم و امیدوار هستم که همواره موفق و پیروز باشید. خدا نگهدار.